بسم الله نام خداوند خرد مسئول بازی میخوام تناسب مجلسی موضوع تحلیلش از زبان فارسی سخنرانی فارسی آغاز میکنم ترجمه خیلی خوش آمد عرض میکنم خدمت همه سروران عزیز اساتید برادر و مهمانان گرامی جناب محمدپور و مسئولین محترم مرکز سازماندهی مسئولین محترم مرکز هنری انجیروبند و دوستان دیگری که از رسول عملیاتی مذهبی خدمت هند تشریف بردند، اساتید بزرگوار زبان فارسی و همه سروران و مهمانان گرامی. خب این روزها به رسم یک سنتی دینه ایام بعد در هفته پژوهش، هفته عزت و احترام به علم و پژوهش و عالم یه فرصتی بود به این بهانه که دو تا رویداد رو در خدمت جمع مبارک شما داشته باشیم. یکیش رونمایی از تازه های نشری بود که در موزه ادبیات مطالعات از ایران و اسلام شناسی اتفاق افتاد به همت و تلاش مجموعه نهادهایی که در مرکز خانه فرهنگ فعال هستند. مجموعه 20 جلدی از تازه های شعر و شاعران ایرانی، هندی، افغانستانی و تاجیکستان که کتاب مبارکی است به همت شاعر عزیز عزیز مدیرعامل دکتر غزوه سامان پیدا کرد. خود یک گام بلندی است در مراکزی که در حوزه زبان فارسی در تلاش میکنند برای آشناییشون با ادبیات معاصر ایران. و دوستانی که در مرکز میشوفیم هستند تازه های نشر داشتن در حوزه نسخ خطی در کردستان سر در شبلاغه به هر حال نظرنویس اتفاق موجود و مبارکی است در احیای میراث مکتوب اسلامی و ایرانی در هند بزرگ. و این توفیق هم داشتیم در این ایام در احکام عضویت 4 تن از اساتید برجسته ادبیات فارسی و شیخ خدمات بزرگشون هم احیا و گسترش زبان فارسی به عضویت فرهنگستان ادب جمهوری اسلامی ایران یکی از مراکز معتبر علمی است. امروز احکامشون تدوین بشه. واقعش اینه که کتاب علاوه بر موضوعیتش به عنوان یک شاخص عملکرد تحول فکری و فرهنگی و توسعه در جوامع یکی از پایه‌های اساسی فهم، تعامل، گفتگو و مناسبات بین ملت‌هاست. شاید هیچ ملتی رو به اندازه ملت ایران و هند نتوان یافت که در مناسبات تاریخی و فرهنگیش عنصر کتابخوان، عالم و شاعر درش سهم و نقش مؤثر داشته و دارند. هرچند امروزه زبان فارسی دستخانه دچار فراسخوری بسیاری شده، ولی به برکت وجود همین اساتید برجسته ما شاهدیم که ذهن و زبان و خاطر بسیاری از مردم هند هنوز مأنوسه با زبان فارسی و شما در هیچ سرزمین به اندازه هند شاهد این حجم از نسخ و منابع مربوط به ادبیات فارسی شاهد نیست و این اتفاق بی‌نظیری است که توانسته است تسهیل بکنه ارتباطات و مناسبات دو ملت بزرگ و مؤثر و تمدن‌ساز ایران و هند رو. خوشبختانه امروز این ظرفیت هنوز هم وجود داره. این اساتید دلسوز و عاشق ادبیات فارسی تلاش‌های مضاعفی رو دارن در اینکه از این زبان حفظ بکنن و توسعه بدن، مضاف بر اینکه زبان فارسی به جهت بار مفهومی و معنوی اون امروزه یکی از پایه‌های حفظ ارزش‌های اخلاقی و معنوی تمدنی و فرهنگی جامعه است.
که طبیعتاً این عرقه و تعلق خاطر زیادی داره با فضای متکثر فرهنگی و تمدنی هند و طبیعتاً مضاف بر این که وقتی از زبان فارسی صحبت می‌کنیم در هند یک هویت مستقل و ذاتی هم داره. دلیل عمده‌اش اینه که در هر کشوری هر زبانی تبدیل میشه یک سبک و ادبیات و شاعر داشته باشه، این زبان متعلق اون جامعه است و ما در هند شاهدیم که هزاران و شاید میلیون‌ها مثل خطی فارسی وجود داره. شاعران بزرگی مثل بیدل و امیرخسرو و غالب که در حد قواره شاعران طراز اول فارسیگوی ایرانی هستند، از این سرزمین برخاستند و طبیعتاً زبان فارسی در هند جزء لاینفک از فرهنگ، تمدن و تاریخ جامعه هنده و اگر اساتید زبان فارسی تلاش می‌کنند، تلاششون بخش عمده‌اش مربوط به حفظ یک میراث تاریخ فرهنگی هنده و بیش از آن که مربوط به ایران باشه. در حال جا داره تقدیر و تشکر بکنیم از این همه زحمات و یادی هم بکنیم از شهید عزیز دکتر بخشی‌زاده، تلاشگر اندیشمندی که عمرش رو صرف توسعه و پیشرفت در ایران اسلامی کرد، از مسیر صلح‌آمیز و متاسفانه قربانی خشونت و تروریسم شد در دنیایی که مدعیان حقوق بشر و دموکراسی روش فلک رو کرد کردن. و همچنین یاد می‌کنیم از استاد فرزانه مرحوم پروفسور عابدی که پدر فارسی معاصر هند بود. به این روزها ما همزمان هست با 50 سالگردش که اصلا منشأ خدمات بزرگ شد. خیلی ممنونیم از همه دوستانی که بزرگواری کردن و رونق دادن این مجلس ما رو متعلق به زبان فارسی و اساتید ادب فارسی است و امیدواریم که انشاءالله به میمنت حضور شما یک شوق و انگیزه و انرژی مضاعفی رو و در مسیر توسعه و ترویج زبان فارسی، زبان فرهنگ، تمدن و اخلاقیات و معنویات هست، این رو انشاءالله داشته باشیم. ممنونیم از همه شما، از همه اساتید و بزرگوارانی که لطف کردن و تشریف بردن و از همه دوستانی که همت کردن در برپایی این جلسه و همچنین تلاش‌های دفتر نمایندگی مرکز مؤسسه میکروفیلم و سایر دوستان در مجموعه ما که این فرصت رو فراهم کردن که امروز در خدمتشون باشیم. مجددا تبریک عرض می‌کنم خدمت اساتید محترمی که موضوعیت فرهنگستان در اومدن و رحم همه شما آرزوی موفقیت رو بهروزی دارم. السلام علیکم و رحمت الله.